سلام رفقا. در سال 1959 دولت وقت اتحاد جماهیر شوروی تصمیم گرفت یه سد غول‌پیکر در تاجیکستان بسازه. در 110 کیلومتری دوشنبه یه رودخونه جریان داره به نام وخش و این سد قرار بود آبای این رودخونه رو مهار کنه. دولت شوروی بالاخره بعد از 6 سال مطالعه درباره این منطقه تصمیم گرفت طراحی این سد رو شروع کنه. جالبه که بدونید این سد اگه ساخته میشد بلندترین سد دنیا بود، یعنی دیوارش 335 متر ارتفاع داره. طراحی این سد هم مثل مطالعاتش طولانی شد. 11 سال طول کشید تا طراحیش تموم بشه. در نهایت در سال 1976 عملیات ساخت آغاز میشه. اما دولت شوروی دولتی بود که یه سر داشت و هزار سودا. همچنین پروژه های تو نقاط مختلف فراوون بود که اونا هم نیمه کاره بود. برای همین این پروژه لنگان جلو میرفت. 15 سال از شروع کار این پروژه میگذره و کار اونچنان هم پیش نرفته و تازه شوروی هم فروپاشی میکنه و تاجیکستان مستقل میشه. باید بدونید که تمام کشورهایی که از شوروی جدا شدن همه یه جورای فقیر بودن، حتی خود روسیه. برای همین تاجیکستان هم نمیتونست یه همچین پروژه‌ای رو خودش به تنهایی هزینه‌ش رو تأمین کنه و کارو شروع کنه. 3 سال بعد یعنی در سال 1994 تاجیکستان با روسیه یه قراردادی امضا کرد که روسیه کمک کنه این سد تموم بشه. روسیه اینجا فقط یه قرارداد رو امضا کرد. اونا هیچ کاری برای شروع این پروژه نمی‌کنن. حتی یه کارشناس نمیفرستن که ببینن اینجا چه خبره و کار دوباره متوقف میمونه. بالاخره 10 سال بعد از این قرارداد یعنی در اکتبر سال 2004 یه شرکت تولید کننده آلومینیوم در روسیه به نام روسال میاد به دولت تاجیکستان میگه ما این سد رو براتون تموم میکنیم به شرط اینکه شما اجازه بدین یه کارخونه آلومینیوم تو تاجیکستان بزنیم. باید بدونید یکی از منابع درآمد مهم تاجیکستان آلومینیومه و این کارخونه هم میخواست بیاد جایی که آلومینیوم فراوونه و یه کارخونه بزنه. دولت تاجیکستان میگه بیاید قرارداد ببندیم، چون اونا فهمیدن با این کار هم سد ساخته میشه، هم شغل ایجاد میشه و هم اقتصاد تاجیکستان رشد میکنه. اما این خبر وقتی به گوش کرملین رسید، دولت روسیه به شرکت روسال گفت کیه همچین اجازه‌ای به شما داده؟ شما اول باید با دولت روسیه هماهنگ کنی و بعد بری تو تاجیکستان کارخونه بزنی. حالا اگه بخوای اونجا کارخونه بزنی بگو ببینم چی میخوای. اینا هم کل داستانو براشون میگن. دولت روسیه میگه میتونی این کارو بکنی ولی باید درصد بالاییشو بدی به دولت روسیه. روسال هم میبینه اینجوری براش نمیصرفه و ول میکنه و این پروژه برای چندمین بار باز دوباره میخوابه. دولت تاجیکستان مستعسل میشه و مجبور میشه که بره بانک جهانی و درخواست وام بده. بالاخره تاجیکستان موفق میشه از کشورهای مختلف و بانکهای مختلف حدود 1.5 میلیارد دلار وام بگیره. اما تو تاجیکستان شرکتی نبود که بتونه این کارو انجام بده و مجبور بودن به شرکت‌های کشورهای دیگه مراجعه کنن. بالاخره یه شرکت پیمانکار ایتالیایی به نام وبیل که سابقه خوبی هم داشت حاضر میشه با 3 میلیارد و 900 میلیون دلار این سد رو در طول 10 سال تموم کنه. البته باید بدونید گرونترین قسمت این پروژه همین دیواره عظیمشه که 335 متر ارتفاع داره و وقتی ساخته بشه بلندترین سد جهانه. 2 میلیارد دلار این بودجه خرج این دیواره میشه و فقط 1 میلیارد و 900 میلیون دیگه برای چیزای دیگه خرج میشه. بالاخره شرکت ایتالیایی تو این سد مستقر میشه و امام علی رحمان رئیس جمهور تاجیکستان در اکتبر سال 2016 میاد و در اصل شروع کار رو کلید میزنه. 2 سال بعد اولین مرحله این سد به بهره برداری میرسه. قسمت تولید برقش ژنراتورهایی نصب کردن که برق تمام اون منطقه رو بده، اما ساخت دیوارش هنوز شروع نشده بود. بعد از اینکه نیروگاه سد راه افتاد شرکت ایتالیایی اعلام کرد این کارو ما تا سال 2029 تحویل میدیم. اگه در مورد تاجیکستان تحقیق کرده باشین میدونید که تاجیکستان یک کشور کوهستانیه پر از رودخونه پر آب. اصلا بیشتر برق کل کشور از طریق همین نیروگاه آبی تولید میشه. یکی از مخالفین سرسخت این سد کشور ازبکستانه.
اونا میگن اگه این سد ساخته بشه روی ذخایر آب ازبکستان تأثیر میذاره. مخصوصا پنبه‌کاران این کشور همینجوری از این پروژه ناراضی هن. اما پروژه هم روز به روز داره رو به جلو حرکت میکنه. 2 سال پیش پیریزی دیوار رو کردن، یعنی فونداسیون رو آماده کردن که دیوار رو از روش ببرن بالا. این سد وقتی که آماده بشه یکی از بیشترین برقا رو تو دنیا تولید میکنه، یعنی چیزی حدود 3600 مگاوات. شرکت ایتالیایی قرار بود این سد رو در مقابل 3 میلیارد و 900 میلیون دلار تموم کنه، اما کرونا همه چیزو خراب کرد و امروز قیمت رسیده به 6 میلیارد و 200 میلیون دلار که دولت تاجیکستان مجبور شده دوباره بره دنبال وام. بالاخره 48 سال از کلید خوردن این پروژه در زمان شوروی گذشته و هنوزم این سد تموم نشده. تا حالا 2.5 میلیارد دلار ریخته شده تو این پروژه. دولت تاجیکستان میگه این بزرگترین پروژه اقتصادی خودشو تا سال 2029 تموم میکنه. امیدواریم که درست در بیاد. خب گایز، امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. یادتون نره که ما رو لایک و سابسکرایب کنید. ویدئوی بعدی ما که در مورد تفریحات لاکچری بچه پولدارای تهرونه رو از دست ندید. ایام به کام و خدا نگهدار.